کنین داغ روزای فیلم بگاه ساعت 17:00 با وقت تاجیکستان میبره. فرزانه مصطفی جان اکای عبدالله جان سراش نباید بینه که ما حاضر قرار داریم در مسکو هر کسی برای دستگیری کردن ما میخواد اینا میدونیم. برادر جان عزیز اینم خیلی یوتیوب دا اینم جدا کانال رحیم پروداکشن ای بالا دا نگاه کنین. اینم خیلی رحیم پروداکشن دا میدونین فیلم در این بالا برآمدگی نه پخش مستقیم ای جای حمیده فیلمی مو میشه. اینا فیلم ببینین. از همتون خواهش برادر جانم میدونین دستگیری لایک کامنت را فراموش نمیکنیم. ای همه شما خواهش دستگیری شما پیشروی کاری هر یکی ما شما میشوه انا اینجا میشوه فیلم. اینا یک عبدالله دا نگاه کنید چخل توزیع خشروی ایشون دیسای. اینا برادر جان عزیز نگاه کنین. اکای مصطفی جان اپای فرزانه بانو الله برکتون تیا برای در فیلم نقش آفرینی کردن تون حاضر ما میبینیم که افیر ما کار کردیسه یا نه برادر جان عزیز. کار کیسای برادران یک کنیم که با یک امید همین رحیم جان همینجا آمدگی در مسکو آمده که مقصد یک فیلم تربیتی کنیم. فیلم تربیتی کنیم مقصد که دستگیری کنیم برادر رحیم جان داغ زمانه اینم باشه بهترین فیلم تربیتی در همین مسکو شد. یک 4 روز پیش یا 5 روز پیش مهار گرفته میشه. همین دیگه ساعتی چند میروه اینا نگاه کنین برادر جانو باید سروش نبینن که 34 نفر در اومدگی برادر جانو داغ روزای 100 آفرین میگیم برادرو. اینا می نگاه کنین چخیل که شما گفته نگاه کنین. این می اسمت الله اینا نگاه کنین در همینجا رول بازی کردگی میدونیم همه خیلی بلاش ده عیناً تماشا کنین نگاه چخیل از هر یک نفری که دستگیری میکنه 17:00 با وقت تاجیکستان با وقت مسکو 19:00 با وقت تاجیکستان کو میبینیم. هر کسی که لایک کامنتر یا سخنای خوب میگه با درجه گم میزنیم حاضر برادرو خاطر صحبت میکنیم. ها اینا می رول دا بازی میکردگی اپای فرزانه در فیلم اکای مصطفی هم هستی هجوما میکنیم پیش تون بریم. ها بیا برادر عزیزم بیا ان شاء الله کار میکنم با جان دیل 25 تا 15 یانوار 2026 آوازو پستن کسی که میاد یک تا ماشینکای کار کلان اینا هیچ نه راست که خشوا کنه میتین پدرکا لیکن دستگیری را حتما فراموش نکنین برادرو. عبدالرحیم جان دیر شخ چی نکنین ناراحت نکنین به خاطر همین به همین خاطر اومدگی ای تاجیکستان وطن عزیز اومدگی که گفتم کو باید که فیلم تربیت کنه. یکمش این اثر داده است این یکمش نیست و یک از هم اگر شما دستگیری کنین و بسیاری بعد خوب راست سخنای خوب و بسیار پیشکش شود با دویمش هم سیومکا میکنه خدا خواه یک جایگی سیومکا میکنه. بله اینا بله اپای فرزانه سازین خوبین سلامتی خوبن اپا کارا چخلن اوید فیلم بازی کردن چخل بود برای یکم فیلم شما داد وزمی نبود ساز بود اپا جان نه ساز بود انشالله برادرو دستگیری کنن با در آینده هم همراه ما کار میکنین نه برادر جانو 40 نفریم کو یک لایکی را بزنین انشالله یک 4 5 میلیون قطعی برادرو صحبت کنیم 50 نفر جن رحیم جان بهترین شخصی هستی برادر زرابدین دوستو الله برکتون تیا 45 نفریم کو لایکی را بزنین کو چند کس ویدیو در لایک میمونه حاضر میدرایم میبینین همون رولی که قطعی ها 6 تا وجه کامنتر گرفته کینو ای ماشاءالله اینا نگاه که اینا لایک 2 تا لایک است اینا سیمش ما اینا کو سیمش اینا سیمش ما باره کامل دارم حاضر 45 نفر روز 60 نفر جگن رولی که بازی کردگن اکا عبدالله جان خودت میدونه که همه کودک ما باوری نداشتم همه خیلی بازی کردنش ده خیلی هم دیدگی بده که چه خیلی رول بازی کردن باور که به عشق چشم این فیلم تماشا کردن نمیتونم. بله زیرا که در حقیقت همین چیز حوزی رفته است همین بله داغ زمانه بله اگر که خوب دستگیری بیاور نصیب باشه دویم چیز هم حتما همون اسمتو بازی میکنه. بله مصطفی جان بازی میکنه دادر عزیز ارجمند بله. ما که یکی از بهترین برادران در این فیلم بازی کرده. ایراد سخت نگیرین این که داو فیلم مال ختم میبینین شاید دشنم هم بتیشه لیکن دشنم فقط این همچون چی نقش بازی نقش آفردگی بله حالا چی بدی و چی خوبیه که باشه برادر عزیز همش در یک نقش آفریدن ای اینا شما همون چیز حقیقی قبول نکنید بله هست در دیگر شخص هست نیک ما همه را گرفتن نقش آفریدیم نشون فرخوروی با پیش سلامت باشی و که واسه با پیش الله برکت ماشاءالله اینا در افیر در ما 90 نفرشون دسته در شما کو اکا عبدالله ایسوب چسبوندن نمیخیله لیکو مو قسم دیمش دکو اکا کودک از تاجیکستان آوردن در کار ایدکو به حد زور میشه اکا برای که ای اوجا وقتی که میام مثال پدرش هم میبینه پدرش با یک زنی بیگانه کو این خیلی قینه درست باور هم پدرش بیور هم مادرش بیور هیچ خیلی میشه اکا فیلم از زورچوب از خود به گردن میگیره وقتی که ما فیلم کردیم فیلم خوب یا فیلم بهترین میکنیم که برادرها همه چیزا رو ببینن درس عبرت بگیرن اکا همین حالتی که در خودش دیگه رحیم جان همین مردک بیان همین بسیاری گپ
دستگیری کنن بیان شرکت زیاشون وای کنن دویمش حتما میبرن که دستگیری برادرو چی دارم نوار باشه چی در وای باشه نسی باشه چی بنه ما باوری کامل دارم این زور میشه برادر جان عزیز. ولی شاید که شما در اینجا زنک اقرات کنید مثال گپ زنین این فیلم ای رول بهترین میشه. مصطفی هم از اون جمله در زندگی بهترین آدم اینه که در اینجا ما مخصوص زندگی آدمایی را کردگیم که خودتون میبینین شاهد حال میشین برادر جان. اینا نگاه کدک چه دیگه داره نگاه کو یک کادر گودک ما کادر گودک ای بیچاره کو ببین بعد گیره کرد کو یوتیوب دابرو برادرم چخیل شدن اینا نگاه کن در فیلم اینا بینه؟ زنگاشه بیچاره گیره نکنه زنگاشه گیره کنه شما زده اینا ببین کو بدرو برادرای ما چند کس دیدن کو دستگیری رو میبینیم. حاج معلوم میشه که ما 150 نفر اینا 200 نفر در پخش مستقیم شدیم کو چند نفر لایک موندگی میبینیم بعد معلوم میشه دستگیری شده کو فیلم دا کو؟ شما برادرها در همین یوتیوب وقتی که پیش میزنید بیاری خیل. نگاه کن اینا نگاه اینا رحیم میزنی اینا رحیم اینا پروداکشن میبره همین در اومده این کو که در اومده اینا می یا ای افی رفته سه جای بولوش افیدن هم خیلی بدرو جو افی اینا میرن میجخن اینا اینجا میدرویا اینا فیلم دیدینا توجیک قولو فیلم دکو. دوغی زمانه خیلی میجخین حوزه که تماشا چند دارن نفر لایک لایک موندگی اما 3 نفر او حوزه که برویان با میمونن ما زیغ نشه باشه نگاه که یا کراچی 7 منوت صحبت کردیم 200 نفر نه 250 نفر در افیر شد نه که ویدیویی که ما موندگیم 3 تا لایک گرفته گی برادر جان همین کار ما رو همین قد دستگیری میکنیم الله برکت مونتیا سلامت باشین هر کی جای باشید اکا همین دستگیری شدیدم که